تو این ویدیو میخوام راجع به تجربه سفرم به کمپ صحبت کنم. سفرم به کمپ واژه اشتباهیه، کمپ رفتن. بعد اینکه گفتم بذار تجربه‌مو تو قالب یه جور داستان مصور براتون توضیح بدم. قبل از اینکه شروع کنم به رکورد کردن یه سری اسکچ اون زیر میبینید با اپاسیتی کم، یعنی من یه دور واسه اینکه داستانم منسجم بشه این پنل های کمیک رو کشیدم. خلاصه بریم سراغ اینکه اصلا داستان چی بود. ما گروهمون قرار بود از میدون آزادی راه بیفته. تو ظهر گرما رسیدم، استرس دیر رسیدن داشتم چون قرار بود با وسایل نقلیه دوستان برم اونجا. سعی کردم که دیر نباشم که مثلا کسی معطلم نشه. واسه همین یه نیم ساعت یه ساعتی زود رسیدم و اونجا خیلی گرم بود، زیر آفتاب، جای شلوغی هم بود، نزدیک ترمینال بود و اینا. بعد من از فرصت استفاده کردم تا دوستان برسن. رفتم یه سوپرمارکتی، بهم اجازه داد گوشیمو بزنم به شارژ، وسایلمو بذارم تو مغازش و بهم صندلی داد که بشینم. آره خلاصه ما یه مدتی موندیم، آدما اومدن رفتن تا اینکه دوستم با ماشینش رسید و منم خوشحال و خندان با اون کوله سنگینم راه افتادم که سوار بشم. تو ماشین همچنان مودم بالا بود، خوراکی میخوردیم، آهنگ گوش میدادیم، یه باد خنکی هم میزد. نزدیک تهران گرم بود ولی هرچی به شمال نزدیکتر میشدیم هوا بهتر میشد، آفتاب کمتر میشد و هی بیشتر میگفتیم آخیش چه خوبه اینجا. خب ما رفتیم، بعد از کلی ترافیک و مسیرهای پیچ پیچی رسیدیم به یه جای نزدیک به یه عوارضی که من دقیقا نمیدونم کجا بود. نیسان اومد ما و وسایلمون رو بار زد. ما بعد از روی گاردریل پریدیم اونور. خلاصه وسایل ما رو بار کردن توی نیسان، خودمونم سوار شدیم. عین یه سری گوسفند یه مسیر پر چاله چوله ما طی کردیم. خلاصه ما رسیدیم به محلی که بعد کمپ کردیم. یه جای سرسبزی بود. ما هم یه چادری پهن کردیم به اسم چادر ستاره‌ای که اکثر تورای طبیعت گردی دارنش. یه چادر بزرگه که با میخ به زمین وصل میشه. بعد نوبت به پهن کردن چادر خودمون رسید. بعد رفتیم توش، وسایلمون رو گذاشتیم، چیز میزامون رو چیدیم و کم کم داشت اون تجربه‌ای که من منتظرش بودم و میخواستم ببینم چی داشت شکل میگرفت. بعد دیگه هوا داشت تاریک میشد وقتی ما داشتیم چادر پهن میکردیم و وقتی که نشستیم زیر چادر ستاره‌ای و شروع کردیم به معارفه و که چند سالمونه، اسممون چیه و چندمین سفریه که داریم میایم با این گروه، هوا تاریک شده بود و اصلا خورشید تو آسمون نبود. خلاص معارفه تموم شد، با هم دیگه آشنا شدیم، یکم آهنگ گذاشتیم، حرف زدیم، خوراکی خوردیم تا نوبت به شام رسید و ما دوستیم از بین همبرگر و جوجه یکی رو انتخاب کنیم که من طبیعتا همبرگر رو انتخاب کردم. شام خوردیم و رفتیم که بخوابیم. یکی از بزرگترین نگرانی‌های من این بود که نکنه یخ بزنم شب، چون دوستم گفته بود که شبا خیلی سرد میشه و حتما مثلا کیسه خواب جوابه برات. ولی خوشبختانه شانس آوردم و اون شب واقعا سرد نبود و با همون چیزایی که آورده بودم کارم رفت. صبحش هم خیلی خیلی گرم بود، انگار خورشید قشنگ زل زده بود به ما. این قسمتش لیست فیوریت من بود، یعنی کمترین بخشی که دوست داشتم راجع به کمپ صبحش بود که تو اون گرما با موهای ژولیده شلخته بیدار می شدم. اصلا حال خوشایندی نداشتم چون از زیست بوم طبیعیم جدا شده بودم، یعنی تو اتاقم، تو خونه و شرایطی که همیشه همون شکلی بود، یه روتین همیشگی بود، میدونستم چی کجاست. اراده میکردم دستشویی اینور بود، همون اونور بود، چه میدونم، آب و گاز و برق و همه چی بود در اختیارم، ولی اینجا نبود. آقا ما با صدای ممتد زنگوله های زیادی از خواب پا شدیم. یه گله گاو هستن و ما وسط چراگاهشون مثل اینکه اتراق کرده بودیم و همینجوری برای خودشون راه میرفتن، تو وسایلمون رد میشدن، علف میخوردن. آره خیلی جالب بود. من تا حالا انقدر از نزدیک گاو ندیده بودم، هم انقدر زیاد، هم انقدر نزدیک که بتونم بهشون دست بزنم. با یکیشون تونستم دوست بشم. یه گوساله کوچولویی بود، نسبت به بقیه گاوا کنجکاوتر بود نسبت به ماهایی که اومده بودیم تو چراگاهشون و خوشش میومد که ما مثلا کله‌شو ناز میکردیم، بهش دست میزدیم. کلا من از ارتباطم با این حیوان راضی بودم و سرگرمم میکرد یه جورایی. حواسمو پرت میکرد از شرایطی که مثلا توش بودم و ناخوشایند بود بعضی قسمتاش دیگه. خب آقا کم کم دیگه بقیه هم بیدار شدن و وقت صبحونه رسید. صبحونه ما املت داشتیم، طالبی داشتیم، هندونه
هندونه فکر کنم هندونه نبود، انقدر چادر نارنجی بود من دقیق یادم نمیاد چی رو میز بود، پنیر بود، کره بود، این چیزا. به خاطر همین ژولیده پولیده بودن و ناخوشایند بودن و اوضاع و اینا یه مقدار مودم پایین بود، خیلی با بقیه ارتباط نمیگرفتم، ترجیح میدادم برم یه گوشه‌ای که آدم نباشه واقعا. آره خلاصه ما رفتیم سراغ اصل کار، یعنی همون مردابی که به خاطرش اومده بودیم. بین یه عالمه درخت یه مردابی بود، توش چند تا تنه درخت خوش شده بود، سازه چوبی هم بود که مردم میرفتن روش عکس میگرفتن که من نکشیدم حقیقتا چون حالشو نداشتم و خیلی جزئیاتش زیاد بود، من خواستم کلیاتو نشون بدم فقط. خلاصه یه بادی از اینجا می اومد، انقدر خنک بود هوا، مردم جمع شده بودن، آهنگ میذاشتن. این باد خنک و اون فضا باعث شد که من حالم بهتر بشه، مودم بره بالا و در کل لذت ببرم. خلاصه ما تا ظهری اینا موندیم تو منطقه، بعد دیگه وسایل رو جمع کردیم، آتیشا رو خاموش کردیم، آشغالا رو جمع کردیم، هرچی بطری آب مدنی برده بودیم یه جا جمع کردیم، چه میدونم. آره خلاصه اینم تجربه ما اون جای سبز و قشنگ و با همه گاواش تنها گذاشتیم و برگشتیم. در کل آره تجربه جالبی بود، پیشنهادش میکنم. البته میگم من تو خودم نمیبینم بیشتر از یه شب تو طبیعت بخوابم، ولی به عنوان یه تجربه یه روزه جذاب بود. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. بهم بگین این فرمت ویدیو رو دوست داشتین یا نه. من خودم لذت بردم از کشیدن و برنامه ریزی و چه میدونم رنگ کردن همچین پنلای کمیکی و مثلا به تصویر کشیدن و چیزی که دارم میگم. من این چیزایی که کشیدم رو توی کانال تلگرامم پست میکنم، احتمالاً تو بقیه سوشال میدیا هم پستش کنم. اگه دوست داشتین یه دور دیگه خودتون ببینید میتونین اونجا ببینید. همین دیگه، تا هفته دیگه، خدافظ.